امروز هم اومدیم با یه ماشین انگلیسی و امید جان توی انگلیس تو دل لندن زیر کاخ ملکه الیزابت چی میچسبه؟ چای با شیر. دقیقاً چای با شیر هم براتون آوردیم و ویدیو امروز راجع به رویز رویز فانتومه. ما چند وقت پیش با هم دنبال یه ماشین خفن برای امید گشتیم که یه راننده بگیره و با اون ماشین به کاراش برسه. ما اومدیم مرسدس بنز مایباخ هم تست کردیم ولی از مایباخ امید خوشت نیومد. زیاد نیومد. اون چیزی که ما می‌خواستیم باشه نبود. با اینکه مثلا قیمتش خیلی خوب بود آره. نسبت به رولز رایس، ولی اون حالی که می‌خواستیم به اون بده نداد. دقیقاً. و آخر اون ویدیو ما یه دونه رویز رویز فانتوم هم داشتیم و امروز هم قراره که این ماشین هم تست بکنیم بعد ببینیم که کدومش به درد امید می‌خوره که امید پلاک خودش رو روش بزنه و به عنوان ماشین دیلیش استفاده کنه. رولز رایس فانتوم از سال 1925 یعنی 100 ساله داره تولید میشه و این نسل هشتمشه، سیریس 8. توی 100 سال فقط 8 تا نسل دادن بیرون. تو 100 سال چند تا نسل میدی بیرون؟ من بابام که 12 تا داده بود بیرون. ولی ببین شرکت ایران خودرو اگه بود خب رویز رویز پیکان، رویز رویز وانت، رویز رویز معمولی، رویز رویز هاچبک همه چی میداد بیرون. ولی بگذاریم ما نیومدیم که اینجا راجع به شرکت ایران خودرو صحبت کنیم بلکه راجع به رویز رویز. رولز رایس فانتوم دیگه جدی دیگه بالاترین لیموسینه که تو این دنیا هستش. و یکی از خفن ترین و با ابهت ترین هم هست. اصلا از بوده تا بوده ملک‌های انگلیس، پادشاه‌های انگلیس سوار همین ماشین می‌شدن. من همچنین. من سوار همچنین. آره من زیاد سوار بله. شدم. اینجا میام همیشه حساب. ماشین آیسان اسلامی هم هست. آیسان هم دقیقاً همین ماشین داره. رولز رایس فانتوم؟ آره دقیقاً همین ماشین داره. طریقش خوبه. امید جان سایز این ماشین چقدره؟ نزدیک 6 متر، 5 متر و 76 شورت ورژنشه، یعنی این ماشین تازه مدل کوتاشه. این تازه کوتاشه. آره. و نزدیک 6 متر لانگ ورژن ماشین هستش که اکستندد میشه و به عقب ماشین اضافه میشه. بچه‌ها عرض این ماشین هم 2 متر هستش، یعنی شما اگه بخواید با این ماشین توی شهر رانندگی کنید و یه جا پارک بکنید مطمئنم که دهن آدم سرویسه. و نگاه کن چقدر بلندی، به اندازه یه اس یو وی بلندیشه با اینکه لیموسینه. اینم خیلی خفنه امید. اصلا ابهت داره این ماشین، جلوشو می‌بینی اصلا چی حس می‌کنی؟ احساس خاصی نداره. پولداری. من دوست دارم چیکار کنم؟ رویز رویز که میبینم انگوش نکنی ها. نه انگوش نمیکنم، انگوش میزنم اینجوری کنم بگم رویز رویز. خب بکن. بعد بزنم تو گوش این. بکن. تو گوشمون نمیزنم، میگه زیاد زدم. از واسه عقدم برطرف شده. رولز رایس کالینن این کارش کردیم. ایرانو تحریم میکنید؟ رویز رویز کالینن هم تست کردیم، شاسی بلندشو. اگه اون ویدیو هم ندیدید اینجا براتون میذاریم، نمیدونم یه جا براتون میذاریم، برید همونجا رو کلیک کنید و اونم ببینید. و اگه یادت باشه رولز رایس کالینن اسم معنی کالینن میدونی هنوز چیه؟ نه. بزرگترین الماسی که تو تاریخ دنیا پیدا شده. آفرین. ولی لیموزینای رولز رایس اسمشون فرق میکنه، از بوده تا بوده همیشه اسمای روح میذاشتن. فانتوم، گوست. فانتوم اسم روحه؟ آره فانتوم گوست من تو کال آف دیوتی میشناسم. دقیقاً. آره ولی من طرفدار کپچر پرایزم. آره فانتوم همیشه بزرگترینش بوده. بعد یکم کوچیک‌تر از فانتوم گوست. آره. و دیگه بعداً دان اومد، ریث اومد و این همش اسمای روحن. درست. امید جان اگه یه نفر بیاد تو نمایشگاهتون بعد مثلا خب میدونم خیلی کار زشتی آدم نباید چنین کارو بکنه، واقعا باید تربیت داشته باشه. ولی نه ولی یه نفر مثلا بیاد بزنه به این غیب بشه خب بعد کاری باهاش میکنید؟ خب آره اگه خریدار باشه بخواد تست بکنه اوکی. اگه خریدار باشه تو صورت من نمیتونی بزنی، اشکال نداره. هدف فروختن ماشین چی بخواد اذیت کنه؟ بخواد اذیت کنه ما میزنیم تو صورتش. خب مثلا اگه بشناسیش چی؟ بعد کاری نمیکنی باهاش؟ اگه بشناسم تازه دوبار میزنم تو صورتش. اوکی. نکنه می‌خواستی بزنی؟ نه اصلا. یه وقت نزنی بهشا. ای بابا من می‌خواستم بزنم. تعدیدم کرد ترسیدم. بچه‌ها الان امید چرم داره. نمیدونم چرا این کارو میکنن. دوباره میخواد بده بیرون. بلدی؟ بیام یادت بدم. ما از اینا زیاد داشتیم ها. چی؟ همین بره تو بیاد بیرون. به. بعد سوال من اینه که این فرشته‌ای که اینجاست چرا دست نداره، فقط بال داره؟ اسم داره. 2 تا اسمم داره. فرشته‌ها همه بال دارن، دست ندارن. خب این 2 تا اسم داره. اگه گفتی اسمش چیه؟ ملکه بود، یادم رفته. یکیش امیلیه. آره. خب یکیش هم سپیریت اف اکستاسیه. الان این امیلیه؟ هم بهش میگن سپیریت اف اکستاسی، اسم قدیمیش سپیریت اف اکستاسی بوده. ولی امیلی خوشگل‌تره. ولی خب دیگه امیلی دیگه جمعش آسون‌تره. سیریوس اسپاسی من نمیدونم چی میگم. سیریت اف تزی یعنی چی امید؟ بذار به آلمانی چی میشه؟ بذار من میتونم ترجمه کنم. اینم آلمانیم در چرده. به آلمانی میشه gefühl der Ekstase.
آلمانی فکر کنم ریدر. اکستسی دیگه، یعنی موقعی که خیلی تو حال و اینا هستی. آره احساسی که وقتی هایی، وقتی خیلی تو حالی، خیلی حال می‌کنی. حالا بگذاریم امید جان دیزاین این چقدر خوشگله. چقدر خفنه. ببین دور کاپوت ماشین یه لاین کروم کشیدن و این لاین کروم کامل ادامه داره تا دور شیشه جلو. الان می‌خوای بگی همین لاین هم 20000 تا پولشه نه؟ این لاین دیگه استاندارد رو ماشینه ولی خب خیلی گرونه. نگاه کن تا کجا آخر میره. می‌بینی دیزاین ماشینو که تا پایین میره و خیلی خوشگله. بچه‌ها یعنی شما فرض کنید که از این پایین خب مثلا اینجا آقا یه تیکه اینجوری دارید و از این بالا لاین دارید تا اون بالا و از اون بالا هم دیگه دوباره میاد به سمت پایین دیگه. خیلی خوشگله امید جان. و یه نکته دیگه بچه‌ها شما خودتون هم ببینید خط بغلش. دقیقاً من همیشه به این خط دقت می‌کنم. بچه‌ها خط بغلش هم دقیقاً از اینجا شروع میشه و میره تا اینجا. تا آخر نکشیدنش. به نظر من خیلی کار خوبی کردن. آره چون که خیلی خوشگله. الان از بغل نگاش کنید فکر کنید این خط تا ته ماشین بود. بچه‌ها واقعا اگه تا ته ماشین بود یه احساس بدی با آدم دست میداد. درسته؟ الکی دارم میگم تو فقط تایید کن. آره خیلی خوب تشخیص دادی. به خدا این خط تا آخرام بود همه می‌خریدن. روز دیگه. اوکی کاپوت ماشین رو بدیم بالا. اگه که بلدی امید می‌خوای یاد بلدی؟ می‌خوای تا بکشی؟ نه من بلد نیستم. من فقط گندگوزی می‌کنم. مثلا گفتم بپرسم. اگه گفتی چرا بعد الان دو بار اینو بکشم؟ چون که شرکت چیز زده دیگه فولکس واگن زده. نه سال 2003 BMW کارخونه رولز رایس رو خریده. آره. و از اون موقع دیگه اون موقع بهم زنگ زد ملکه گفت اون موقع سهامش رو تو نخریدی دادم به BMW درسته؟ من رفتم اپل خریدم. اپل خریدی. من اپل زیاد دارم. کاش که بیت کوین می‌خریدی. نه من اپل خریدم. کاش که بیت کوین همسایه‌مون می‌خواست بفروشه ما رفتیم اپلاشو خریدیم. از اون موقع دیگه خب کلی تکنیک BMW تو ماشین رولز رایس و به نظر من چیز خوبیه که مثلا تکنیک آلمانی توی دیزاین انگلیسیه. درسته. قبول داری ولی انگلیسی‌ها به دیزاینشون مشهورن؟ آره دیگه این انگلیسی‌ها از بوده تا بوده خود راضی‌ان دیگه. آره دیگه. این موتور 12 سیلندر 6.75 لیتر و اینجا هم نوشته رولز رایس موتور کارز گودوود انگلند. بعد ببین موتورش آلمانیه. موتورش بیسش آلمانیه آره. اوکی. 12 سیلندریه که مثلا تو لیموزینای BMW هم هسته. بچه‌ها ما رو رویز کالینن که قبلا یه ویدیو ازش گرفتیم اونجا تست هم کرده بودیم که یه لیوان آب این بالا گذاشتیم. آره. می‌خوای دوباره تست کنیم همونا؟ بریم تستش کنیم. میگیم دیگه رولز رایس میذاره آب تو دل تکون آب تو دل تکون بخوره درسته؟ آب تو دل آدم تکون بخوره آره. راستی بچه‌ها امید فارسی نمیتونه بخونه و اگه کامنت میذارید یا به انگلیسی بذارید یا به انگلیسی بنویسید که امید متوجه شه. ای ضایع میکنه. مهران آبو نخور واسه ماشینه. آخ راست میگی. واسه ضایع میکنه که فارسی بلد نیستم بخونم ها. من بگیرم فکر کنم. به جاش ولی 6 تا زبان بلده. امید بذار این سری من استارت بزنم. اوکی. سری قبل تو زده بودی. خب میشه برای رانندگی بکنم؟ آب نباید تکون بخوره دیگه. اوکی. نه بچه‌ها استارت ما بزنید. اخ ماشینی چپ شد مهران. مهران چند کیلو شدی؟ من 105. پول داری بهت میاد. به خدا همش همبرگره. مهران نمیخوایم فشار بهت بیاریم فقط میخوایم وایسا ببین با یه جا هست میگه کلیدو بعد بذاری جای خدا. کجا بذارم کلیدو؟ بابا این رویز خرابه یه دونه سالمشو بیارید. خب الان بچه‌ها میبینین آبو میبینین اصلا تکون نمیخوره. الان یکم گاز بده سر جاشه. دستته بچه. نظر چیه؟ تستو قبول شد یا نه؟ آره بابا قبول شد. این آب تو دلش تکون نخورد. تو دل تو هم تکون نمیخوره. سایبر ترک اگه بود اگه سایبر ترک باشه انگشته بود قطع میشه اگه این کارو بکنه. خب آقا موتورش خیلی خفنه. امید بیا از بغلش شروع بکنیم. ببین راجب رینگ و لاستیکش که اصلا نیازی نیست بگی. خب رویز کاملا خفن. الان تایرهای زمستونی روشن حتی لاستیک زمستونی روشن. تایرهای 22 زمستونی 22 اینچ و توی اروپا مخصوصا تو آلمان قانونه، یعنی تابستون باید لاستیکای تابستون داشته باشی، زمستونه. دقیقاً. ولی خب تو خیلی از کشورها مثل ترکیه قانون نیست. بعد به محضی که برف میاد همه ماشینا میخورن به هم. آره خیلی بدی. درا رو من باز بکنم؟ نه من واسط بذار باز بکنم. نه دو تا با انجین حالش بیشتره. این چرا؟ بچه‌ها نگاه کنیم این چه حسی آدم دست میگه تست بکن. چون که ماشین معمولی سخت دو تا در اینطوری باز کنی. اینطوری یه پنجره رو باز. آره یه پنجره. در خونه تو اینطوری داری باز می‌کنی. خیلی باحاله. شاید که خیس نشی. 2000 تا پولش بود نه؟ دقیقاً. میدونی بعداً برش کردیم تو در بذاریمش خشک میشه تو در ماشین. اگه تو در نباشه بعد مثلا چه میدونم بعد شما فردا بیاد ببینید چتر نیست خب آلارم چیزی که نداره. دوربین داریم.
فقط دوربین دارید؟ تو حیاط که ندارید؟ چرا تو خیابون که ندارید؟ تو خیابون نداریم. اوکی نه ولی در کل شما نمیفهمید دیگه. نه میفهمیم. اوکی. همیشه به بچه‌ها میگم میری یکم حواسشون باشه چون که میدونن تو با ایران تجارت میکنی و نه بابا بیزنس رینگ و چت رو نه بابا این مال قدیمه اون جهت قدیمه نزن. بچه‌ها اینم از کلید ماشینه. ببینید چقدر خفنه و حتی وای فای داره. نه این وای فای نیست این آلارم ماشینه. حالا کلیدی دیدی وای فای داشته باشه؟ نه دیگه چون ندیده بودم الان گفتم. مگه گوشی اینطوری بگیشن اندازه نوکیای قدیمه 8210 نوکیا 8910 داشتی 8210 آره من داشتم چند سال پیش چیزی در حدود 24 5 سال پیش بیا اول از عقب ماشین نشون بدیم صندوقش بعد بشینیم داخل فقط یه دست بزن اینجا رو یه بار دست بزنم نگاه کن یعنی واقعا پشما بذار درش بیارم دیگه حالا درش هم در میاد اوکی بچه‌ها جنسش خیلی خوبه واقعا جنسش کمک می‌خواید زیر بذاریم بذاریم همین سر جای خودش بمونه بذاریم همون سر نگاه کن چقدر کلفته گن میزنیم به یه روز 450 یورو آره بچه‌ها خودتون از اینجا ببینید به حد پشمای خودته پشمای من دقیقاً همینجوری ولی میریزه هر سری ماشین خفنم میریزه اون پشما بچه‌ها اینم از دیزاین ماشین بعد امید علاوه بر این که جلوی ماشین دیزاینش کروم هست استیل هست به به بیرون ماشین هم همینجوریه رویز رویز یه بعدی که این دیزاین داره میدونین چیه؟ اثر انگشت باشه تمیزش بکنی انگشتای تو الان همش مال منه همش مال خودته چون که خودت منو میشناسی دیگه بچه‌ها من عادت دارم تو هر چیزی انگشت میکنم بعد الان تمام این اثر انگشتا همش مال منه هم تو باید مواظب باشی هم که یه ماشین اینجوری نباید برای من بیاری امید اگه یاد باشه اون مایباخی که ما هم تست کردیم هولوش 180,000 یورو پولش دقیقاً این الان چقدره این الان ببین این ماشین نوش تو سال 2021 600,000 یورو پولش بود 600 ضرب داره 80,000 تومان بچه‌ها هر یورو رو باید 80 تومن حساب بکنیم دیگه خودتون حساب کتاب کنید دیگه بچه‌ها حساب کتاب کنن تو کامنت ها می‌نویسن اوکی عالی الان قیمتش چقدره بعد از 3 سال الان هنوز قیمتش 450,000 یورو هنوز 450 سالی 50,000 یورو ضرر داشته یعنی نزدیک 3 برابر یه مایباخ قیمت این ماشینه 3 برابر یه مایباخ یه چیزی که برام خیلی جالب می‌دونین چیه سنسور پارکش با این پشت سمت چپ هم هست و توی چراغ راهنما زدن و اینم حتی شکل کروم در آوردنش اینجا عقبش سبزه و اینجا ولی کرومه چون که بغل ماشین همش کروم هستش میگم یادمون رفت بچه‌ها بگیم رنگ ماشین نظرشون رنگ ماشین چی بود اسمش سبز به نظر من خب به انگلیسی میشه بریتیش ریسینگ گرین و به فارسی فکر میکنم میگن سبز یشمی درسته بچه‌ها منم حدس می‌زنم سبز یشمی باشه ولی اگه شما میدونید که اسمش به فارسی چی میشه اونم برامون تو کامنت ها بنویسید امید دیزاینش از جلو که خیلی باحاله ولی از عقب احساس کلاسیک بودن هم به دست میده قبول داری به نظر من هم کلاسیک هم فیوچریستیک حتی یکم به نظر من عقبش فیوچریستیک چی میشه فیوچریستیک یعنی چیزی که آینده آره دیزاینش خیلی آینده طلبه آره دقیقاً مثلا الان رولز رایس اسپکتر که 2023 2024 اومده اسپکتر کدومه جدیده کوپ جدیده که فول الکترونیکه آره اون کوپ جدیده فول الکترونیک حتی یکم شبیه اینه به نظر من دقیقاً منم الان دارم مقایسه می‌کنم یادت تو هم داشتی قبلا آره راست میگی میگم چقدر آشناس میاد میگم چقدر آشناس اوکی نه ولی خیلی باحاله تست صندوق عقب امید جان تو میدونی که ما تو ایران عاشق ماشین لیموزینیم خب لیموزین و شاسی بارن اصلا کمبی اینا اصلا میدونی این صندوق عقب واسه چی ساخته شده چمدونای گنده لویی ویتون هستش که شکل کمدن بذارید تو این صندوق عقب خیلی باحاله ولی به درد من نمیخوره چرا من یه جا کمپ میکنم بعد بشینم تو صندوق عقب چایمو بگیرم دستم مثلا به رودخونه و در و دشت اینجوری نگاه کنم حالا بشین عقب ماشین چای بخور میز داری تلویزیون داری خب نمیشه دیگه نمیشه ویوم خوب نیست من اینجا میشینم ولی واقعا نگاه کن دست تا اون ته نمیرسه دست من نمیرسه خیلی بزرگ صندوق خیلی گوده خیلی گوده به منم میخوام دستام بذارم این ته اینجوری بعد برام نکنه آدم جا میشه پا میذارم اینجا خب بچه‌ها مثل همیشه ویدیومونو بدون مهران از اینجا به بعد ادامه بدیم. صداش هم نمیاد، ماشین نویز کنسلینگ داره یا اصلا مهران کنسلینگ داره، یا به قول بچهای ایران فکر کنم مهران کنسله، درسته؟ آلارم داره میزنه ماشین. مهران خوبی؟ صدات نمیاد، چی میگی؟ نفهمیدم چه کار کنم؟ باز بکنم یا بسته بذارم بمونه؟ امیر تو میشنوی؟ چرا ما کلیدش باز نمیشه؟ نمیدونم، شاید چون که روش بودم. گفتم مهران کنسله. آخیش نور دارم میبینم. گفتم مهران کنسله. آره. خب
باکس فیوزاشه. بچا یه ثانیه منو تو صندوق گذاشته همه فیوزات در میوردن که نمیوردی بیرون. یعنی یه کاری میکردم یه صد یه مهندس برق بدیم فیوزا رو فقط نصب بکنه. خفنه. یعنی به هر جای ماشین دست میزنی محکمه. حتی اینجاشو دست بزن. اینجا رو دست بزن. راست میگه. میگم لغت میزدم باز نمیشد. ببین ماشینی که کلاسیکه و اون چی بهت بگم اون جنس احساس جنس خوبه هم به دست بدی. مثلا یه چیز میخوای بخری بعد حتما سنگین باشه. آره. نه تا کلیدش هم سنگینه. برعکس مایباخ این حسی رو بهت میده که میخوای لیموزین با راننده بهت بده. آره خیلی باحاله. مایباخ یه حال پلاستیکی داشت، یه حال مایباخ حالش پلاستیکی بود، حالش خوب نبود. درسته. آره. یه ثانیه بیا اینجا. خب در باکش رو دیدی چقدر گنده؟ بله. بعدش باز میشه نگاه کن. خیلی خفنه. اینم سنگینه. اصلا دارم میچرخونمش میفهمم چقدر سنگینه. بگی دسته؟ دلتنگ شدم. بگی دسته؟ بنزینش هم خوب میده. رولز رویز دیگه. رولز رویز سنگینه واقعا ولی بنزینش هم خوب میده. بعد ولی خب این خیلی بده خب چون که هم سنگینه هم که پلاستیکی نیست. یعنی اگه من اینو یوول بکنم اینجا چی میشه؟ اینو قرار نیست ول بکنی نگاه کن. اینو میذاری اینجا بالا و اینجا وای میسی. بریم داخل ماشین رو ببینیم. به من گفتی چی؟ به من گفتی که مایباخ خوب نبود، همه چی شرت و پرت بود. یه ثانیه واسه تا حالا نشستی دیگه تو فانتوم عقبش؟ آره. زیاد نشستی؟ آره. خب دوباره بشین. خب شاید سری اول نظر شما بشین. تو مایباخ نشسته بودی ما تست کردیم؟ آره. اونم نشسته بودی؟ آره. تو چی دیگه ننشستی؟ تو هر چی فکرشو بکنین توش نشستن. نه شما اول شما. اول من بشینم. نه امید ای با کفش که نمیشه. در بیارم. خجالت بکش. دست به ماشینم نزن خط میفته. میگم تو هم کفشاتو در میاری الان سوار ماشین بشی؟ نه من که راننده‌ام دیگه من باید کفش. تو تازه چتر هم داری من ندارم. کفشام بندم دوباره هم جوراب آدیداس کردی پا. آره. من از اینا 50 تا دارم. 50 تا دارم. فقط بچه‌ها من جوراب آدیداس پام میکنم. شورت من کلوین کلاینه چون راحت ترینه. اوکی. شورتش هم نشون داد. امید ببین عقبش که میشینی درش چطوری واسه؟ آفرین آره درو ببند که من اگه راننده بودم اخراج میشدم. ریدم در ماشین رو رویز باز میکردم ته. خب بچه‌ها امیدو پیچوندیم. امید بشین عقب. خب این الان فکر کرد عقب بشینه چی اوکی. میدونم الان میخوام سوار ماشین بشم بریم بیرون دیگه. یه ذره اشغال کنیم دیگه بچه‌ها. رویز دیگه 450. امید 450,000 تا بود نه؟ آره بچا 450,000 یورو پولشه ولی تخفیفم بهتون میده. بیاید اینجا بگید از طرف منی. کی میای؟ الان میام. خلاصه که پیچوندیمش این عقب بشینه ما بریم دور رو ماشین بزنیم و بیایم. لیتس گو. یه سوال دارم این ماشین قفل کودک هم داره؟ آره. که مثلا خب کجاست قفل کودکش؟ تو درت باید باشه. تو در من؟ به قفل کودک چه کار داری؟ همینجوری. نه کاری ندارم. ستاره رو ببین. نه این آینش بود بچه. اینجا پر از دکمه است. امید الان این درتو میتونی باز کنی؟ نه. اوکی خب عالی. امید جان راحتی؟ من راحتم. میخوای بدون کفش را بیافتیم؟ کفشام بیرون. کفش نیاز نداره. اگه اتفاقی بیفته. تو رویز نشستی. کفش موکتش اینقدر کلفته. کفش میخوای چیکار؟ خب الان تنها مشکلی که من دارم من غلط کردم. میخوای خودت ببری؟ نه دیگه خودت برو. اوکی بعد فقط ماشین نمالونیا. دیگه مالوندم 1 میلیون یورو به بالا خسارت. شاگردم اون جلوه داره میگه خدا رو شکر. نترس مهران. میگه نترس مهران بیا. ترسیدن چیه بابا؟ من روزی 2 تا فراری میزنم امید. امید واقعا میگم ما قلبی یکی از نرمترین ماشیناییه که من تا حالا تو زندگیم دیدم. فکر میکنم نرمتر از این واقعا نباشه. چرا هست؟ رویز کالین هم همین قدر نرمه. نمیگم نرمترا ولی همین قدر نرمه تقریبا. فکر میکنم این حتی یکم نرمتر باشه الان که باش برونی. خیلی نرمه خیلی خفنه. خب بچا عقب ماشین رو تست بکنیم تا مهران رو ماشین یکم مسلط‌تر الان من نمیدونم ماشین داره میاد یا نه. بعد اون ماشینی که سمت راست میاد برو. برم من بعد بهت بگم تو راننده. با یکی دیگه میومد. بعد این برو. خب ببین من اگر بهت میگم برو یعنی برو. اوکی ولی عقب رولز رایس نشستم تصمیم گیریم دیگه حتما خیلی خوبه. امید چقدر این نرمه. ببین واقعا اینکه قیمتش 3 برابر مایباخه واقعا میارزه. اصلا همین اول میتونی بگی؟ همین الان میتونم بهت بگم. من همین الان میتونم بهت بگم. ببین چرا؟ شتابم داره. آره من اصلا گاز ندادم الان گاز ندادم اینقدر پرید. گاز بدن دیگه چی میشه؟ مهران جون اون دکمه هستش AC آف زده. خب بزنش که AC آن بشه لطفا. دیگه قرار شد اون پشت بشینی تست کنی. قرار نشد دستورم بدی. خب آره ولی خب اول یکم باید واسه من اوکیش بکنی. بعد اون دریچه‌های هوا رو لطفاً باز کن. اینا رو بازشون کن لطفاً.
بیا نه اینطوری باز نمیشه، اینطوری چرخون. بیا. آره خب. لطفا راستش کن دوباره، خیلی اذیت میشم عقب یکیش راست باشه یکیش کج باشه. این که درچه هوا خودمه. میتونی راستش کنی لطفا؟ اینجوری؟ نه شاید ADHD دارم، میشه راستش کنی؟ خب بیا صافه دیگه. الان تازه صاف شد. الان مثلا این حالا مثال ولی تو دریچه‌شو نمیتونی با دوباره دریچه بستی. کوله. خب تو عقبم دریچه وای داری. واقعا خسته‌ام شد اصلا. بچه‌ها بیا با من باشین این عقب. حالا مهران تا اینا رو یاد بگیره. خب ببینید این بچه اینجا دریچه هوای خودمونه، اینا رو باید بکشین، خیلی هم محکمن اینا. بعد ما این پایین آپشن داریم واسه حتی HDMI و اینا که مثلا پلی استیشن چیزی یا با این تی وی هامون وصل بکنیم. HDMI، USB، AV in، هدفون چپ و راست، خیلی خفن. مهران کجا میریم؟ صندوق جلو بازه بعد ببندمش. گم زدیم. امیدوارم لیوان رو موتور لیوانو برداشته. خدا رو شکر لیوان. من فکر کردم به خاطر کمربندم. بچه‌ها کاپوت جلو بازه. خب اصلا عقب ماشین که میشینی آدم اصلا حس میکنه رو مبل خونه نشسته. بعدش صندلیمو میتونم تا این حد باهاش بازی بکنم. چیزی که یکم بده اینه که صندلیم تخت نمیشه. میتونم صندلی جلو رو بنده شاگردانس ببرم یکم جلوتر. امید جان از این ماشین ایراد نگیر، تا حالا پراید سوار نشدی. مثلا تا این حد میتونم باهاش بازی بکنم. جاپان بازه، این خیلی اوکیه، ولی خب چیزی که بده اینه که تخت نمیشه عقبش. با اینش یکم حال نکردم. خب کمتر باش بازی کنم اینجا اگه امکانش. زیر این میبینی چقدر محکمه. کنترل مانیتورهای عقبه، یعنی هر چیزی که مهران جلو انجام میده من عقبم میتونم انجام بدم. و بزنیم مثلا مپ بیاد، بعد میتونیم زوم بکنیم. امید یه چیز بهت نشون بدم، البته فکر کنم میدونی ولی خیلی خفنه. خب نشون بده. بچه‌ها ما الان رو دنده عقبیم و من میخوام از اینجا بیام بیرون. بعد رو دنده عقب که باشه اتوماتیک دوربین اینجوریه. بعد نگاه کنید من فرمون که تکون میدم، خب میبینید دوربینم میچرخه. خب تو اون مسیری که میخوای بری. آفرین، تو اون مسیری که من میخوام دنده عقب برم دوربینم به همون مسیر میچرخه و این خیلی باحاله. من خیلی باحال حال کردم. بعد ماشینم که رد میشه اینجا، خب چون که سنسور داره تو راهنمای عقبش، قشنگ بهت اخطار میده، میگه آقا الان یه ماشین داره رد میشه قرمز میشه. خیلی باحاله و دوربین 360 درجه هم داری. خب یعنی آدمو راحت میکنه. این تمام اپشن‌های این عقبن، حتی تا مثلا بخوام نتفلیکس و اینا نگاه کنم همه چی میشه. دریچه حرارتو از اینجا از تو درم میتونم تنظیم بکنم با این چرخه. چه باحالیه. مثلا نباید با اون وسطا بازی بکنم، همین اونجایی که دستم هست نباید مثلا تکون بخورم اذیت بشم با اینا بازی بکنم. همین اینجا همونطور که نشستم اینطوری گرم و سردش میکنم، بعد با اینجا هوا رو کم و زیادش میکنم. بعد چیزی که جالبه تو رولز رویس مثلا نمیگه 1 2 3 4 5، نوشته سافت، میدیوم، های، ماکسیموم. اینجا من یه بالشت چرمی دارم پشت سرم، اینجا یخچاله که مثلا آدم میتونه بالاخره هر چی دلش بخواد بذاره توش، از چیزایی که الان توشن تا مثلا دوخ و اینا هر چی دلتون بخواد. لیوانش هم لیوان رولز رویسه. قیمت همین لیوان چقدره امید؟ ست لیوانش فکر می‌کنم چیزی در حدود 1200 یورو. ست لیوان 1200 یورو. میشنوی؟ خیلی خفنه. ببینیم دیگه چی هست عقب ماشین. این که باز میشه اینجا واسه بسته اعلامه. حتی اینجا رو نگاه کنین بچه‌ها، باز و بسته میشه. ساوند سیستمش آدیو بیسپوک رولز رویس. این بالایی آینه داره، کجا میتونم ببینم. اینجا استارلایت های سقف رو میتونم کامل خاموش روشن بکنم. الان خاموش شد، دوباره میزنم روشن میشه و میتونم رنگشو میبینم. الان رنگش بیشتر شده. مهران خیلی حال میده. پشت رولز رویسی ما. نه ببخشید حواسم نبود. یه بار دیگه ما استخدامش می‌کنیم. من استخدام نمی‌کنی؟ چی گفتی؟ حتی این بالا رو نگاه کن، این دستگیرا که هم محکمن هم چرمی هستن، نگاه اینطوری میان پایین. چرمی میتونی دست اینجا بگیری، خیلی با کلاس. و حتی والیوم ماشین رو میتونی از اینجا کم و زیاد بکنی. یعنی اصلا نشسته نگاه کن، تکون نمیخوری. هواتو میتونی کم و زیاد بکنی، میتونی گرم و سردش بکنی، میتونی اینجا درتو باز و بسته بکنی، صدای ماشینو یعنی صدای موزیک ماشینو کم و زیاد بکنی، صندلیتو عقب جلو بکنی، میتونی زنگ بزنی راننده‌تو اخراج بکنی از این عقب. و همه این چی گفتی؟ و همه این کارا رو میتونی بکنی بدون اینکه تکون بخوای بخوری. و این به نظر خیلی باحاله. نشستنش هم خیلی خوبه، کیفیت جنسش فوق العاده خوبه، یعنی چرمش و چوبش و هم فلزش اینا همه چی عالیه. تنها چیزی که من الان باهاش واقعا حال نمی‌کنم اینه که تخت نمیشه صندلی. آره. نوعش 600,000 یورو پولشه و دست دوش حتی هنوز 450 تا پولشه. ولی من تو مایباخ 180,000 یورو میتونستم صندلیمو تخت بکنم. تنها چیزی که ایراد داره اینه توی این آره در حال حاضر. و حس می‌کنم که راننده یکم زیاد به من نزدیکه. جدی؟ دوست داری امید جان میشه گوشتو بری من یه کاری باهات دارم. یه ثانیه
بیا اینجا یه کار دارم امید. خیلی دوری از من نمیشه. یه ثانیه بیا اینجا. تو از رانندگی من راضی هستی؟ نفهمیدم چی گفتی؟ از رانندگی من راضی هستی؟ نه زیاد. مطمئنی؟ آره. واقعا راضی نیستی؟ نشیدم. حالا ترمز میزنه. حالا بد شد. تو تنها راننده هستی که عقب رولز رویس. بچه راننده فورمول. حالا مشتاق. آره. بچه رکورد گینس دادم. عقب رولز رویس نشستن ولی حالشون به هم خورده. واقعا ریدی توشا. حالا امید بچه‌ها حرفاشو زد. الان اگه بخوایم برسیم به من. بچه‌ها من 100% کنترلینگ دارم به رانندگی. خیلی ماشین خفنیه. الان اینجا نشستم. خب فرمون بسیار بزرگ ولی شاید تو تصویر به نظر برسه که کنترل کردن این ماشین با این فرمون سخت باشه ولی اصلا اینجوری نیست. ببین چرا؟ چون فرمونش خیلی خیلی نرمه. یکی از نرمترین فرمونایی که من تو زندگیم دیدم. دور فرمون چرمه با اینکه خیلی بزرگه، خیلی خوب تو دست جا میشه و خیلی آدم راحته و بعد از اینکه یک بار مثل من 10 دقیقه سوار ماشین بشی کاملا بهش عادت می‌کنی. و به غیر از اون دیزاین داخل ماشین همونجوری که بهتون گفتم همه چیش کلاسیکه، همه چیش دکمه‌ایه، یعنی استایل خودش رو نگه داشته. حتی این جلو ماشین به نظر من کیلومتر رو مثلا نقشه ماشین توی ویترین شیشه‌ای هستن. دقیقاً مثل ویترین یک مغازه مثلا لاکچری و لوکس، کیلومتر اینجا گذاشته، ناوی رو اینجا گذاشته، اون بند دیزاین داره، بعد یه ساعت هم اینجا گذاشته برات. خیلی شیک و خفنه. خیلی شیک و خفنه به نظر من. و حتی اگه بخوایم مقایسه بکنیم مثلا رولز رویس فانتوم 20 سال پیش جلوش همین شکلی بود، فقط دیجیتال نبود. یعنی همون سبک نگه داشتن ولی هی دیجیتالش کردن ماشینو. مثلا الان مانیتوراش رو عوض کردن و اینا ولی هنوز همون تیپ ماشین میدونی؟ آره. همون سبکه. بعد به نظر من اگه بخوایم با مایباخ مقایسه بکنیم مایباخ بیشتر دیجیتال تره. خب همین چیشو باید مثلا میتونم دیجیتال تنظیم کنم ولی این ماشین نه. مایباخ به نظر من مدرن تر بود ولی هیچ جورای اسباب بازیطوری تر هم بود. آفرین. میدونی یکم بیشتر حس پلاستیک و اینا میکردی تو ماشین و انقدر به ضخامت این ماشین نبود. دقیقاً. کلام میشنید پشت این ماشین سنگینه، سلطنتیه واقعا. بعد امید یه نکته دیگه هم که هست، میدونی من چرا اومدم توی اتوبان؟ نه. متوجه نشدی؟ نه. یادت میاد سوار مایباخ شدیم رفتیم تو اتوبان، سرعتم که به 100 تا رسید گوشات اذیت شد چون صدای بدنش زیاد بود. آره. اینجا حس کردی؟ نه اصلا. من 120 تا 130 تا هم رفتم. نه من اصلا از بیرون من هیچی نمیشنوم. آره منم همچنین، من هیچی نمیشنوم، فقط یه ذره مثلا ماشینم رو دست انداز رو آسفالت کنن رو دست انداز که میزنی یه کوچولو میشنوی ولی هیچ صدای دیگه ای نداره. ببین الان سرعت من 80 نگاه کنید. خب الان سرعت من 100 کیلومتر سرعتی که معمولا آدم به صورت معمولی هر روز میره دیگه، چه تو اتوبان داخل شهر چه بیرون شهر و آدم هیچی نمیشنوه. خیلی باحاله. الان اگه پرید بود چک می‌کردی. حالا اون جلوی پمپ بنزین داره میاد، بزن کنار جامونو عوض کنیم. کفش نداری؟ اشکال نداره. من واسه تو بدون کفش نمی‌شم. من نیاوردم که تو جا رو عوض نکنی. خیلی حال میده بهم. بعد عقبشو تست کنیم مهران. با خیلی به من حال. من نمیخوای؟ من بیزنسمن موفق من میخوام راننده باشم. اوکی برگرد. خیلی حال میده. پس برگردیم. نه نمیشه رانندگی کنیم. اینم باز اون چیزی که دلم میخواد نیست. چی میخوای؟ میخوای برای جت شخصی بگیرم؟ دارم. یکی دیگه. خب بچه‌ها ما اینجا نگه داریم. یه جای کثیف هم اینجا نداره من اونجا نگه دارم. که پام چیز بشن؟ نه اصلا اینجوری نیست. ولی واقعا امید یه چیز بهت نشون بدم بچه‌ها خیلی جالبه. مثلا الان یه نیشگاز میزنم بعد ترمز. این چقدر نرمه؟ آره. ببین بچه ترمز هم که میزنه بعدش یه ذره طول میکشه تا مثلا از کمک ماشین نرمه آره تا بالانس بشه. ولی نکن خیلی باحاله. الان ترمز آروم زدم. خیلی باحاله. میشه این کارو نکنی؟ یه نیشگاز دارم. دیگه دست نزن. این نکن. اون اولین کسی که تو رولز رویس آورد بالا. ببین هر امپراتوری یه پایانی هم داره. خب الان دیگه امپراتوری من به پایان رسید. من بشینم پشت فرمون ماشین. حالا ولی من چه شکلی بیام بشینم پشت فرمون ماشین؟ میتونی از اون پشت بیای؟ آره. یه تست بکن. باش. یه صندلی رو بدم عقب. خب من صندلی میدم عقب که راحت باشیم. اوکی. بچه‌ها بریم که امید میتونه از اون پشت بیاد جلو. بیا امید بیا. وایسا میزمو جمعش کنم. امید معظم کسی که جزوی از 5 تا ماشین فروشای برتر اروپاست و روی آخرین بوگاتی شیرون با کله بیام یا با پا مهم نیست، رو آخرین بوگاتی شیرون رفته بود و قیمت گذاری کرده بوده. ببین الان چطوری میاد جلوی رولز رویس. حال که چقدر خوب اومدی. خیلی زرنگی مثل فرفره میمونی. ببین مثل چی اونه؟ مثل کش شلوار هستا. مثلا میکشیش از اون ور در میاد. مهران بیا یکم نزدیک‌تر. حرف بزن. راحت هستی؟ آره عالی. همه چی اوکیه. این موقع درم باز که از اینجا. نری بدون ما. می‌خواست ما رو بذاره بره. یکم تعریف کنی. ببین الان من اینو میشناسم. الان نزدیک ماشین میشین گاز میده میره سمت جلو. نگاه کن. الان گاز میده میره جلو. نگاه من میشناسمش. سلام. هستین شما؟ اینو تونستم باز کنم. گاز بده درت بخوره تو اون ماشین. من چیکارت دارم؟ واه! تو به در من چه کار داری؟
امید من یه چیزی یاد نگرفتم. خب در ماشین چطوری قفل میشه؟ یعنی چی قفل بشه؟ مثلا در ماشین قفل بشه از داخل. از داخل اینجا. آو اینو من نمیدونستم. الان مثلا باز کرد. بچه‌ها من الان عقب ماشین نشستم. چه باد سردی داره میاد. وای من خستم میشه در اینجوری بگیرم ببندم. دکمه داره. رایز. اون دو تا چراغو دیدی بغله؟ دراتو باز کن. فکر کردم خود همین تو. نه اون بالا حتی دیدی اون ته آینه هست. خب ببینی اون ته آینه؟ اینا؟ آره اون بالا روشن. خب من میذارم یه خودش میاد. چطور روشن کنم؟ اون بالا. الان نگاه کن. که آدم دکمه رو ببینه. دقیقاً اون ته هم یه آینه است نگاه کن. بچه‌ها چقدر شیک کن آینه. وا اینم یه آینه است. خودم میبینم. آره آینه است دیگه. آینه پنجره بود. یه دونم بچه‌ها یه دونم اینجا داره. اصلا مخصوص کسایی که آرایش میکنن. ببین تو آینه رویز رویز آدم اتوماتیک خوش تیپ میشه. حالا که نشستی چی حس می‌کنی؟ من ارتفاع نشستنشو بهم بگو. حمامش واسه مثلا تو تمیز فرقی بود. نمی‌کنه. احساس پرتقال دامن داره لیوان داره. لیوانه رو بده امید. چیز امیر. داداش من دستم در 1000 خورده بود چه خودت برداری. ایستاد ما این کارشون. آخه لیوانه چطوری؟ اوه این چیزه؟ این چیه؟ آب معدنیه؟ آب معدنی هم داره. سلامتی امید لیوانه چقدر پولش بود؟ 1200 یورو ستش. ست یعنی دو تا دونه دیگه. آره. یعنی دونه 600 یورو دیگه. دقیقاً. دونه 600 یورو پولشه؟ آره. اوکی. داری چه کار می‌کنی؟ هیچی چیکار نمی‌کنم. ببند درش. آره اینو ببندیم دیگه. ببین آینه دارم و عقبو می‌بینم. نه حواست به جلو باشه. بعدا فقط خطرناکه. یادت نره لیوانو از زیر پلیور در بیاری دوباره بذاری سر جاش. آره بابا دید که نه گفتم ببینم چون سرده آره. گفتم یه ذره بخوره بهم. مثلا میتونی بهشون بگی این دوتا لیوان من نمیخوام نه 1200 کم کنید. نه نمیشه ما نه. اگه بودیم میرفتیم اونجا چونه میزدیم ما باشیم ما میریم اونجا روز شرکت روز دیگه حال ما ماشین میخوایم بدون لیوان دیگه 1200 کم کن میرم ما ماشین میخوایم اصلا هیچ چی توش نباشه. آره با خودمون درست میکنیم بابا فقط هم چهار تا اسمش MDF. رولز رویس باشه درسته؟ آره بابا کافی امید 4 تا MDF میخریم نگاه کن من اینجا این ستاره اینا رو ببینید 4 تا نور LED میذاریم زیر MDF آره نوپان هم میزنیم اینم خب چرم مبل دیگه مبل خونه همون هم میخوام بندازم دور دیگه آره بابا اینم آهن روایش میکنیم که برگرده دیگه کاری نداره تازه ما دستگیری میذاریم خیلی راحت‌تر هم هست دکمه اینا همه رو خودمون کار میکنیم دیگه کاری نداره بیا اینم آجی یه کابینت ساز میشناسم ها جواد اوستا میریم پیشش میگم آقا دو تا MDF بزن اینجوری گود باشه بزنیم پشت صندلی دیگه کاری نداره امید واقعا نمیشه ارتفاع صندلیش چه شکلیه؟ ارتفاع حس صندلیش می‌کنی که بالاتر نشستی از اون چیز آره عادی؟ نسبت به تو خیلی بالاترم میگم چرا احساس قدرت داشتم تنظیمش از این بغله چه باحال بیشتر حس مبل خونه رو میده تا عقب آره ماشین. واقعا راست میگی ولی امید ببین من الان این پشت نشستم من یه آدمی که خیلی زود تصمیم میگیرم نمیدونم اینو متوجه شدی یا نه خب. من تصمیمام تو یه ثانیه است خب همین الان که اینجا نشستم دارم بهت میگم با اینکه تخت نمیشه ولی بازم به اندازه کافی تو جا داری و به نظر من از اون مایباخ خیلی خفن‌تره ببین به نظر منم از مایباخ خفن‌تره روندنش هم خیلی باحال‌تره خیلی با کلاس‌تره با اینکه خب معمولا خودم قرار نیست پشت این ماشین آره. بشینم ولی خب باز میرسونیم دیگه بهتره حتی موتورش قوی‌تره به نظر من آره یه گاز بده الان سرعت چقدره 120 تا 140 بچا 140 تا داشت میرفت من مثل آب خوردن آره مثل آب هیچ صدایی هم نمیومد بعدش خب دیزاین جلوش واقعا فرق میکنه خیلی آره. کلاسیک تره دیسپلی که به قول خودت پشت یه قابه آره ولی فری استندینگه لیفت سیستم ماشین هم اینجاست جدی ماشینو ببره بالا و پایین من اون دکمه بستن درم پیدا نکردم چه برسه به لیفت سیستم ولی دقت کرده باشی نگاه کن مانیتوره واسه خودش ایستاده پشت این قابه آره. یعنی دوباره پشتش هم خالیه و دیزاین اینجا رو حتی دیدی موج داره آره من فکر کردم چروک داره خرابه اتو نشده درسته آره بچا اتوش نزدم خیلی باحاله بعد مثلا من ماشینی که حتی ستارم داره مثلا سقف مشکی دوست دارم ولی تو این ماشین سفید و این رنگ کرمیکی داره خیلی به نظرم باحاله و من واقعا خیلی دوستش دارم حتی اگه چوبش هم دقت کرده باشی یکم سبزه آره قهوه‌ای نیستش بعد دست که بهش میزنید واقعا آدم میفهمه که چه کیفیت باحالی این ماشین داره بالا سر دو تا دونه چیز هست اونا چیه اونا اینا میکروفونه میکروفون واسه صحبت کردن با تلفن و اینا اوکی امید الان یکی بهش زنگ میزنه میکروفونش دقیقاً اینجا بالا سرشه شاید باحاله یه سوال ازت دارم زیر 5 ثانیه بعد جواب بدی اوکی قراره تو هر قسمت از تست ماشین ما صحبت بکنیم راجع به اینکه میخریمش یا نه خب مایباخو که گفتی نه مایباخو نه اوکی دو دل بودی فانتوم میخریش یا نه
ببین یه ماشینه، قبل اینکه بتونم تصمیممو بگیرم آره. باید اونم تستش بکنیم، چون که من فکر میکنم اون ماشین کیفیت رولز رویس رو داره خب به قیمت مایباخ. حالا بچه‌ها میتونن تو کامنت ها حدس بزنن که من در رابطه با چه ماشینی دارم فکر میکنم و ولی اون توی ماشین پارت در... بعدی هم میبیننش و تو پارت بعدی قراره اون یکی ماشینم اون یکی لیموزینم تست بکنیم و تصمیم نهاییمو بگیرم که کدوم از این سه تا ماشینو من قراره بخرم. اگه نظر منو میخوای امید، که البته فکر کنم نمیخوای، من معمولا میخریدم. نه احترام میذارم به نظرت. ببین خب دو سه تا مورده خب. آره. حالا آدم چون که پول داره دلیل نمیشه پولاشو الکی خرج بکنه خب. واسه هر چی باشه این ماشین نزدیک 500,000 یورو پولشه. 500,000 هم کم نیست. با این ماشین خیلی یه کاپ پوله. بخری. ببین یه روزایی بود تو زندگیم 10,000 یورو واسم خیلی پول بود. یه روزایی بود مثلا 100,000 یورو خیلی پول بود خب. آره. 500,000 یورو واسه یه ماشین واقعا خیلی پوله. امید جان الان تو اون روزا برای کی بودن؟ 10 سال پیش. 10 سال پیش اوکی. خب. من که چیز نمیگم ولی من الان خب ما الان تو شرایطی هستیم 100 یورو برامون زیاد. من و به خاطر همین من نمیخوام فقط چون که مثلا چوسی باشه بگم من تو رولز رویس هستم الکی 500,000 یورو بخوابونم خب. این ماشین اگه صندلی عقبش تخت میشد میگفتم میگیریمش. ولی چون که 500,000 یورو پولشه و صندلی عقبش تخت نمیشه من از یکم دو دلم این ماشینو بگیرمش یا نه و احتیاج دارم اون سومین ماشینم که در نظر دارم تست بکنیم با هم و بعد با هم تصمیم نهایی بگیریم. بچه‌ها اگه نظر منو میخواید این رویز رویس خیلی از مایباخ بنز مایباخ که این همه اسم در کرده راحت‌تر و خفن‌تره ولی قیمتش 3 برابره از هر لحاظی و قیمتش هم 3 برابره. ولی به نظر من اینقدر این ماشین لاکچری و لوکسه که به نظر من مثلا قیمتش 3 برابره. چه بهتون بگم مثلا آدم بازم دلش شرکی میشه میگه اوکی بیا 3 برابر پول بدم ولی خب دیگه مثلا به جای مایباخ اینو بردارم سنگ تموم بذارم. درسته؟ آره دیگه بعضی آدما اینجوری ان دیگه پرفکشنیستن. خب آره دیگه پرفکشنیسم تازه یاد گرفتم خیلی بالا. آره ببین همون پرفکت یه تونیست آخرش بذار دیگه. آره با همینجوری جمع کردیم دیگه. و امروز از امروز امید جان حرف چیزی داری بگی ببیننده؟ هفته دیگه تصمیم نهایی قراره با بگیریم. ماشین بعدی قرار تست بکنیم. دقیقاً. واسه بچه‌ها یادتون نره که کانال من امیدم حتما سابسکرایب کنید که تو این کانال قراره کلی ماشین براتون تست کنیم و کلی ویدیوهای خفن براتون بذاریم. دوستتون دارم. عشق منید، عشق بگیرید و تا ویدیو دیگه بای بای.